با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همونجوری که در برنامه هفته پیش دیدید، امسال هم در طی خرداد ماه یک چالش 10,000 قدم در روز رو خواهیم داشت و همونجوری که در سال گذشته عزیزان زیادی شرکت کردن و روزی 10,000 قدم پیاده‌روی کردن، امسال هم امیدواریم که شما عزیزان در این برنامه مشارکت کنید و ضمن برداشتن گام‌های بزرگ و استوار در کف خیابون‌ها و اطراف شهرها و هر جایی که هستیم بتونید به سلامتی خودتون کمک بکنید و از همه مهمتر با حضور خودتون در طی این راهپیمایی‌ها در خیابون‌های شهرهای مختلف بتونید برای زن زندگی آزادی هم گام‌های بزرگتری را برداریم و همین حضور شما در خیابون‌ها هم خود مبارزه‌ای با استبداد خواهد بود. همونجوری که در برنامه هفته پیش دیدید، مطالب علمی و اثرات پیاده‌روی روی بدن را به طور مفصل بر مبنای شواهد علمی براتون توضیح دادیم و باز هم تقاضا میکنم که اگه عزیزانی اون برنامه رو ندیدن، در اینجا لینکشو میبینید، اون برنامه رو حتما ببینید. از نظر تحقیقات و شواهد علمی فواید پیاده‌روی مخصوصا به اندازه 10,000 قدم در روز خیلی زیاد هستن که بنده نمیخوام وارد جزئیات اون بشم، ولی خب اثرات کلی اون برای سلامتی روح و روان ما و مخصوصا جسم ما خیلی زیاد هستن. برای اینکه از جنبه‌های مختلف دیگه‌ای هم به مسائل سلامت بپردازیم و اثرات پیاده‌روی و مدیریت سلامت روح و روان و جسممون، امروز یک مهمان عزیزی دعوت کردم که ایشون خانم دکتر گلاله توکلی هستن. ایشون از محققین و اساتید بزرگ رشته بهداشت و درمان هستن. خانم دکتر، ضمن خوش آمد به شما به برنامه زنگ سلامت یک مقدمه برای بینندگان عزیز بفرمایید تا در ادامه به مسائل مختلف مدیریت سلامت بپردازیم. درود بر شما آقای دکتر محمدزاده عزیز و همینطور سلام و درود من به همه بینندگانی که این برنامه رو در حال حاضر میبینن و کسانی که در آینده اون رو ببینن. ممنونم از اینکه منو دعوت کردید. بله آقای دکتر، من یادمه در کلاب هاوسی که داشتیم راجع به این موضوع شما صحبت کردید و شما همینطور در برنامه خودتون راجع به فواید این 10,000 قدم بسیار زیبا صحبت کردید و بسیار عالیه. من کاملا با این قضیه موافقم و خودم هم از پیروان این برنامه هستم. اما برای اینی که بحث رو شروع بکنم، من لازمه که دوستانی که واقعا توی رشته های حوزه بهداشت و درمان نیستن شاید لازم باشه یه مقدار بیشتر با مفهوم سلامت آشنا بشن. شاید بهتره که یه گریزی بزنیم به معنی و مفهوم سلامت از دیدگاه تعریف جامعی که سازمان جهانی بهداشت ارائه کرده. البته این تعریف یک تعریف پویاست مثل قانون که بایستی که مرتب با تغییرات زمان و دانش بشر بایستی که در واقع آپدیت بشه و به روز بشه. در واقع در تعریف اولیه اینطور اومده که سلامتی یه حالتی از رفاه کامل جسم، روان و اجتماع ما انسان ها و فقط نبود بیماری و ناخوشی دلیل بر سلامتی است. در طی زمان ابعاد دیگه به این اضافه شد و همینطور مسئله اقتصاد و پویایی فرد هم برای تامین و تکمیل سلامت به این قضیه اضافه شد و در حال حاضر همینطور این تعریف مرتب با توجه به شرایط بشری داره تکمیل میشه. البته در واقع بخوایم اگر سلامت رو اطلاعات بیشتری راجبش داشته باشیم، تقسیم بندی و طبقه بندی های مختلفی برای ابعاد سلامت وجود داره، چون سلامت یه بعدی نیست، ابعاد مختلفی داره و من خیلی جاها راجع به این وقتی صحبت کردم، بسیاری از افرادی که اصلا توی حوزه حتی در حوزه بهداشت و درمان هم بودن زیاد این مفاهیم رو با این دقت و ریزبینی نمیدونستن و تازه متوجه شدن که سلامتی چقدر ابعادش وسیعه. میخوام قبل از اینکه به این مسئله و ابعاد مختلف بپردازیم یک به طور مختصر از تجارب و مسائل تحقیقاتی که خودتونم درگیرش بودینم برای بینندگان عزیز بفرمایید که بیشتر با شما آشنا بشن.
خب من همونطوری که آقای دکتر محمدزاده منو معرفی کردن، من در واقع رشته کارشناسیم، لیسانسم پابلیک هلت، بهداشت عمومی در ایران بهش میگن، و بعد در مقاطع فوق لیسانس و دکترای تخصصی مدیریت بهداشت و درمان خوندم و در سازمان‌های مختلفی کار کردم و به همین لحاظ در واقع سلامت رو از ابعاد مختلف میشناسم، هم از دیدگاه مدیریتی، هم از دیدگاه فلسفی، از دیدگاه جامعه شناسی، از دیدگاه روانشناسی و کاربرد اون در سازمان‌ها و اماکن مختلف، و می‌بینیم که چقدر میتونه گسترده عمل بکنه به سلامت انسان‌ها از زوایای مختلف. و در این زمینه هم به هر حال به خصوص در دوران فعالیت طولانی که تدریس و تحقیق در دانشگاه‌های مختلف علوم پزشکی در ایران داشتم و همینطور در خارج از ایران و به ویژه در دانشگاه کانادایی دبی، من خیلی تحقیقات زیادی به خصوص همراه با دانشجویان داشتیم در زمینه مسائل سلامت، و واقعاً آنچه که امروز می‌خوایم مورد بحث قرار بدیم کاملاً به قولی اوییدنس بیس و مبتنی بر شواهد و تحقیقات علمی روز هست. من امیدوارم که در این زمینه هم بتونم که این مبحث بشم و بتونم اطلاعات مفید و کاربردی و عملی و بسیاریشو خودم عملاً در زندگی پیاده کردم برای دوستان هم بازگو بکنم. خیلی متشکرم از شما، ممنون که این مقدمه خوبی داشتین. خب خانم دکتر، برای بینندگان عزیز بفرمایید که این ابعاد مختلف سلامت و مخصوصاً اگه تمرکزمون هم رو مدیریت سلامت و فعالیت‌هایی که خود مردم عزیز ما میتونن داشته باشن که یک جسم و روح سالم داشته باشن و رابطه اون با فعالیت‌های مثل پیاده روی که این چالش بزرگ 10,000 قدم در طی روز در خرداد ماه هم خواهیم داشتم، بفرمایید لطفاً. واقعا آنچه که شما فرمودین در زمینه اینه که خود مردم بتونن سلامتشون رو مدیریت بکنن، این در واقع پایه و اساسش آگاهی مردمه. یعنی بدون آگاهی متاسفانه نمیتونن این کار رو بکنن. بنابراین نقش ما، رسانه ها، متخصصین تمام علوم بهداشتی در زمینه‌های مختلف و تخصصهای مختلف اینه که هر کدوم از ما در شرایط مقتضی به فراخور دانش، آگاهی و تجاربمون باید بیایم سهمی داشته باشیم در نشر این آگاهی و دانش بین مردم. بنابراین قدم اول آگاه کردن مردمه تا اینی که افراد با آگاهی خودشون بتونن بخشی از در واقع وظیفه خودشون رو انجام بدن. چون وقتی که ما گاهی وقتا در مسائل هلت ادویکیشن یا آموزش بهداشت مطرح میشه، میگن اصلا کی مسئول سلامت جامعه است، کی مسئوله. در واقع اینجا وقتی که نقشا رو واقعا راجبش بحث میکنیم میبینیم که خود فرد مسئوله، جامعه مسئوله، حکومت مسئوله، سطح بین المللی، سازمان‌های جهانی مسئولن. همه با هم در کنار هم میتونن کمک بکنن به مدیریت و سلامت جامعه در سطح فردی و در سطح اجتماعی. بنابراین با توجه به اینی که موضوع شما راجع به این 10,000 قدم هست، خیلی خیلی مهمه که ارتباط اون رو با ابعاد مختلف سلامت بدونیم. در واقع وقتی که ما صحبت از سلامت میکنیم 5 بعد اصلی اون که زیر مجموعه هایی داره که ما فرصت نمی کنیم خیلی راجبش صحبت بکنیم. یکی از مهمترین اونها که به موضوع امروز میخوره فیزیکال هلت هست یا سلامت جسمانی، و بعد میایم اینتלקچوال هلت یا سلامت عقلانی، بعد سلامت در واقع محیط زیستی یا سلامت جهانی هم ازش یاد میکنن، چون فقط مربوط به محیط زیست نیست، مربوط به تمام آنچه که خارج از وجود ما هست. و بعد هم سلامت معنوی یا spiritual health هست که اون هم بسیار مهمه. اگه در رابطه با این موضوع اول و بعد اول سلامت که همون جسمانی هست بفرمایید، برای بینندگان متشکر میشیم. خواهش میکنم. بله، وقتی که صحبت از فیزیکال هلت میکنیم یعنی سلامت جسمانی، اگه بخوایم خیلی ساده و سرجم راجبش توضیح بدیم اینی که در واقع ما اون رو با یک نگاه همه افراد میتونن اون رو تشخیص بدن با توجه به معیارهایی مثل وزن، بعد چطور بگم میزان مثلا تناسب اندام، شکل بدن، و بعد اگه بخوایم اون رو در واقع آسان‌تر توضیح بدیم اینه که زمانی سلامت جسمانی ما در حد طبیعی میتونه باشه که از زمانی که صبح ما از
خواب بیدار میشیم تا زمانی که شب میخوابیم، تمام اندامهای ما، تمام در واقع ارگانهای بدن ما بتونن در یک نظم مرتب و با یک آهنگ مرتب و با یک سرعت منظم بتونن کارها و امورات روزمره ما رو بتونیم انجام بدیم بدون هیچ گونه درد و ناراحتی. این یک حالت متعادل سلامت جسمانی ماست. خب هر کجا که دردی بود، هر کجا که سرعت کم یا زیاد شد، هر کجا که چیزی فراموش شد، اینجا متوجه میشیم پس نقصی در سلامت جسمانی ما وجود داره. یکی از شاخصه های خیلی سادهش که در واقع این روزها خیلی متداوله و همگی باهاش آشنا هستیم، شاخص بادی ماس ایندکس BMI هست که خیلی راحت از طریق اون میتونیم توده چربی بدن رو اندازه‌گیری بکنیم و ببینیم که آیا از لحاظ وزن ما در شرایط متعادل و متناسبی هستیم یا نه. و خیلی فرمولش هم ساده است که میایم وزن رو به کیلوگرم تقسیم میکنیم به قد به متر و قدر که به متر اندازه‌گیری میکنیم، یعنی اگر من قدم فرضاً 168 میشه 1.68 ضرب در خودش و بعد وزن رو به اون تقسیم میکنیم. حالا عددی که به دست میاد اگه به اصطلاح کمتر از 18.5 باشه یعنی که ما کمبود وزن داریم. اگه بین 18.5 تا 24.5 باشه میگیم که یه وزن سالم و درستیه. اگه بین 25 تا 29.9 باشه میگیم اضافه وزن داره. بیشتر از 30 نشون دهنده چاقی یا همون اوورویت اوبیسیتی که بایستی که به فکر باشیم. حالا در این رابطه یکی از کارهای مهمی که میشه انجام داد همین در واقع ورزش کردن و پیاده روی کردن. پیاده روی کردن به خصوص با سرعت زیاد، پیاده روی تند بسیار مفیده برای سلامت جسمانی و سایر ابعاد سلامت. یعنی نه تنها برای سلامت جسمانی مفید هست بلکه برای سایر ابعاد سلامت هم کاملا مفیده. مثالهای زیادی درش وجود داره. در زمینه پیاده روی کردن واقعا تحقیقات خیلی زیاد انجام شده. در واقع مثلا چند تا از تحقیقاتی که من دیدم واقعا توی مجله انجمن پزشکی آمریکا نتایجش چاپ شده بود، نتایج بسیار جالبی رو در این زمینه داده بود که این 10,000 قدم در روز یکی از در واقع فوایدش اینه که باعث میشه که دیمنشیا یا دمانس، اون زوال عقل که میگن، اگر درست انجام بشه این پیاده روی تا 50% کاهش پیدا میکنه. این خیلی مهمه چون این یکی از مشکلات اساسیه. همینطور باعث کاهش به طور کلی بیماریهای قلبی عروقی سرجم میشه، باعث کاهش سکته‌های مغزی میشه، باعث کاهش گرفتگی عروق قلب میشه. همینطور یه نتیجه بسیار جالبی که بسیار مهمه توی این زمینه، این کارزار این 10,000 قدم در روز کاملا و به صورت قابل توجهی تو تحقیقات نتایج نشون داده که از 13 نوع از انواع سرطان ها در واقع جلوگیری میکنه. یعنی باعث کاهششون میشه که بسیار مهمه. یکی دوتا نیستن خانم دکتر؟ از کاهش وزن، کاهش کلسترول، کاهش فشار خون، اصلا من در برنامه اشاره کردم بخوایم اینا رو لیست بذاریم شاید صدها فایده داره. و از یه طرف دیگه در مقایسه با کشورهای دیگه و این مسائل مدیریت سلامت کاملا واضحه که در کشور ما متاسفانه هم مردم خیلی هاشون فرصت ندارن، اطلاعات کافی ندارن به ورزش و مسائل سلامت بپردازن و از یه طرف به اون بعد دیگه حکومت که متاسفانه هیچ اهمیتی به سلامت مردم نمیده. در واقع من اینجا اشاره کردم در برنامه چه بسا که این حکومت به عمد مردم ما را تشویق به ورزش و سلامتی نمیکنه که نتونن به مسائل مبارزات آزادی و غیره بپردازن. اینه که امیدواریم با این نکاتی هم که شما فرمودین مردم ما تشویق بشن و در طی خرداد ما این 10,000 قدم در روز همه با هم انجام بدیم، چرا که ما بایستیم خودمون به فکر سلامتی خودمون باشیم و الا نه برنامه خوبی از تلویزیون یا جایی داریم در این کشور 80 میلیونی، نه مسئولی یه بار از سلامت مردم حرف میزنه
هرچند متخصصین خیلی خوب و زیادی داریم در نظام پزشکی ما، ولی وقتی مدیریت نباشه، وقتی کسی به فکر این مسائل نباشه، دیگه یه همچی برنامه‌ای، حداقل چیزی که ما سعی می‌کنیم برای هموطنان تهیه بکنیم که امیدواریم مردم بیشتری به این ابعاد مختلف سلامت توجه بکنن و مدیریت بکنن. درسته؟ بله کاملا درسته. متاسفانه در شرایطی که الان در جامعه ایران وجود داره، چنان مردم رو درگیر دغدغه‌های اقتصادی، کار، مسائل مختلف اجتماعی کردن که واقعا فرصتی براشون نمیمونه. یعنی به قدری دچار استرس و مشکلات و فشارهای مختلف هستن، متاسفانه یعنی گاهی وقتا خودشون رو فراموش میکنن. نمونهش مثلا جوانایی که در جریان همین خیزش جلوی گلوله رفته بودن و میگفتن منو بکش، یعنی انقدر مردم رو از زندگی ناامید کردن و این بسیار خطرناکه. اما ما میخوایم واقعا این رو بگیم که نه، ما باید زندگی کنیم، ما هستیم، باید زندگی کنیم، سالم باشیم و بسازیم، بمونیم و بسازیم. دقیقاً. با همین 2000، حتی با همین پیاده روی هایی که واقعا چقدر مؤثر میتونه باشه از جنبه های مختلف. مثلا حتی نتیجه یکی از تحقیقاتی که باز توی دانشگاه استنفورد انجام شده نشون داده که به ازای هر 2000 قدم پیاده روی در روز ما میتونیم در طول عمرمون بین 8 تا 11% از مرگ زودرسمون جلوگیری بکنیم. این خیلی مهمه. یعنی واقعا شما فکرش کنید این 2000 قدم بشه 10,000 قدم، به همون میزان افزایش پیدا میکنه اون به اصطلاح طول عمر ما. و اونم خانم دکتر به نکته خیلی خوبی اشاره کردین، اونم در شرایطی که طول عمر در کشور ما اینقدر پایینه. متاسفانه در صورتی که در کشورهای دیگه الان راحت 80 90 100 سال دیگه یک عمر طبیعی و میبینیم. بنده الان مریض دارم 98 سال، خیلی قبراق، سرحال و هیچ بیماری تقریبا ندارن در اون سن. همش به خاطر ورزش و نوع فعالیت‌های زندگیه و اون هلسی لایف استایل در واقع، که ورزش هم یکی از مهمترین اوناست. بله، و این ورزش واقعا باز اشاره میکنم به نتیجه تحقیقی که دانشگاه استنفورد ارائه کرده که میگه که وقتی که شما ورزش میکنید در واقع ذهنتون پاکسازی میشه. وقتی که ذهن پاکسازی میشه، موقع پیاده روی و فعالیت ورزشی شما افکار نو، خلاقیت به ذهنتون میرسه. اما متاسفانه آنچه که شما میفرمایید، بله در جامعه ما این مسائل بسیار زیاده. حتی تا زمانی که باور بفرمایید 15 سال پیش خود وزارت بهداشت میگفت 25% مردم ما دچار نوعی از اختلال روان هستند. یعنی مسلماً الان خیلی بیشتر شده. اما همین پیاده روی به خصوص در فضای طبیعت، با توجه به اینی که مولکول اکسیژن در سیستم گردش خون روی گلوبول‌های قرمز ما سوار هست، حرکت میکنه، با توجه به اینی که در هنگام این ورزش به خصوص در پیاده روی تند ضربان قلب بالا میره، این سیرکولاسیون، گردش خون بیشتر میشه، اکسیژن و خون به اندامهای بدن بیشتر میرسه. و تحقیقات جدیدی و حتی در دانشگاه ساسکس نشون داده که همین قضیه و اکسیژن رسانی در کاهش بیماری‌هایی مثل آلزایمر بسیار مؤثره. دقیقاً. و پارکینسون و آلزایمر. بله. دمانس، آلزایمر، پارکینسون، بیماری‌های زیادی. و همینطور ما برای زندگی کردن از زمانی که مهارت‌های شناختیمون رو یاد گرفتیم، مثلا مهارت‌های شناختیمون شامل چیا؟ شامل فکر کردن، صحبت کردن، استدلال کردن، سازماندهی کردن، برنامه ریزی کردن، درک و فهمیدن مطالب. اینا مهارت‌های شناختیه. وقتی که سطح اکسیژن در خون پایین میاد، این مهارت‌های شناختی ما دچار اشکال میشه. یعنی اینی که حافظه کاهش پیدا میکنه، در واقع درک ما، قدرت استدلال ما کم میشه، دچار حالت‌های دیپرشن و انگزایتی میشیم، اضطراب و افسردگی. بله. اینجا میخوام قول بدین که در خرداد ما این 10,000 قدم هم همراه ما خواهی بود دیگه، امیدوارم حتما. بله حال میل، با کمال میل. بله، من خودم الان وقتی که این کار رو شروع کردم از لحاظ وزنم 6 کیلو وزن کم کردم و خیلی کمک کرده به اینی که وزنم بالانس بشه.
و خب خیلی کمک کرده از این لحاظ. و واقعا هم یکی از نکات بسیار مهم اینه که یکی از ابعاد سلامت که سوشال هلت هست، یعنی سلامت اجتماعی، در جریان این پیاده روی های دست جمعی انسان ها ارتباطات اجتماعی برقرار میکنن، مسائلشون رو با هم در میون میگذارن، دغدغه هاشون کمتر میشه، نتورک و ارتباطات اجتماعی بیشتری پیدا میکنن و یاد میگیرن که چطوری بهتر با هم تعامل بکنن، زیرا که جامعه ما به انسان‌های سالم نیاز داره و انسان سالم محور توسعه پایداره. این بسیار مهمه و من امیدوارم که هر کدوم از ما با توجه به نوع تخصصمون بتونیم این آگاهی ها رو بیشتر در جامعه منتشر بکنیم که افراد هم در صورتی که حکومت ها متاسفانه دارن کمکاری میکنن، لااقل انسان ها خودشون به فکر خودشون باشن. خوشبختانه جامعه ما در حال یک تحول فرهنگی، در واقع میتونم بگم یک انقلاب فرهنگی بسیار قدرتمند در جامعه ما صورت میگیره که بخشیش اصلا همین فعالیت های سلامته. ما میبینیم که جوونا دارن این روزها خیلی استقبال میکنن از مسائل سلامتی، ورزش کردن و متاسفانه نوک تیز حمله متاسفانه حکومتی ها در همین جریان هم جوانای ورزشکار و سالم. متاسفانه ده ها نفر از عزیزانی که جانشون از دست دادن ورزشکارای عزیزی بودن که حکومت به نامردی اینها را هدف قرار میده. خانم دکتر، ما 2-3 دقیقه بیشتر وقت نداریم. اگه نکته خاصی هست که در پایان برای بینندگان بفرمایید و اگه اشاره هم به مسئولیت‌های حکومت‌های دموکراتیک و مدیریت‌هایی که برای ارتقای سلامت عمومی جامعه دارن بفرمایید، ممنون میشم. بله، اتفاقاً به نکته بسیار جالبی اشاره کردید. با توجه به اینی که Sustainable Development Goals، اهداف توسعه پایدار که سال 2015 به در واقع تصویب شد در سازمان ملل متحد و ما هم یکی از اعضای سازمان ملل متحد هستیم و متعهد هستیم در قبال رسیدن به این اهداف تا سال 2030. بسیاری از بندها و اهداف اون در مورد مسائل مربوط به سلامت و همینطور رفع تبعیض و حکومت‌ها در این زمینه موظفن برنامه ریزی بکنن، بودجه بندی بکنن و با انجام پژوهش‌های مختلف بتونن اون آسیب‌های اصلی رو در بیارن تو جامعه و روی اونها کار بشه و به سلامت مردم کمک بشه. اهمال در این قضیه متاسفانه، فرض کنید الان در ایران متاسفانه طبق اطلاعاتی که داریم به قدری هزینه‌های درمان بالاست، به قدری هزینه‌های دارو بالاست که بسیاری از مردم برای مسائلی مثل دندان پزشکی، مثلا چشم پزشکی حتی مراجعه نمی‌کنند. به قدری و این در واقع بخش اصلی از وظایف حکومته و بایستی که اینها برای این زمینه‌ها بودجه فراهم بکنن، سیاست گذاری بکنن که انسان‌های سالمی رو داشته باشیم. انسان‌های سالم پویا هستن، بهتر فکر میکنن، پروداکتیو هستن و میتونن جامعه رو به پیش ببرن. خانم دکتر، متاسفانه وقتی ما به پایان رسید. همینجا قولش رو میگیریم که برای بینندگان یک برنامه دیگه هم با هم داشته باشیم. هدف این برنامه هم بالا بردن آگاهی مردم و تشویق کردن اونها با روش‌های سالم مثل ورزش و تمرین‌های مختلفی که ارائه میدیم و همچنین نحوه زندگی سالم برای ارتقای سلامت فردی و عمومی در جامعه است. خیلی متشکرم. اگه نکته خاصی داریم بفرمایید در پایان و با بینندگان خداحافظی بکنیم. من خیلی متشکرم اولا از اینکه منو دعوت کردیم و خیلی ممنونم از اینکه چنین برنامه‌هایی رو فراهم می‌کنید و امیدوارم که افرادی مثل من هم بتونیم در کنار شما کمک بکنیم به سلامت هموطنانمون، به سلامت همه عزیزان. زندگی و سلامت همه ما به هم بسته است و در صورتی که از هم غفلت بکنیم متاسفانه همه در یک کشتی هستیم، همه با هم از بین میریم و امیدوارم که چنین اتفاقی نیفته و به امید روزهای خوب. سپاسگزارم از لطف شما. خیلی متشکرم. زور سپاس خانم دکتر توکلی. در اینجا به اتفاق خانم دکتر توکلی با شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنیم. آماده بشیم همه با هم برای چالش 10,000 قدم در روز در خرداد ماه. به اتفاق خانم دکتر توکلی، خدا نگهدار.